اکوکوک امروز براتون آموزش بندری مرغ رو آماده کرده که سالم‌تر از بندری سوسیسه و البته خوشمزه تر. 4 عدد پیاز رو خلالی کنید. 4 عدد قارچ رو ورقه کنید. 1/4 فلفل سبز رو نگینی خرد کنید و 1 عدد فلفل چیلی رو هم ریز کنید. 1 عدد سینه مرغ رو طبق ویدئو فیله کنید و نواری برش بزنید و بهش نمک، فلفل سیاه، فلفل قرمز، پاپریکا، ادویه کاری و آویشن اضافه کنید. کمی روغن زیتون هم داخلش بریزید و با هم مخلوط کنید و چند ساعت داخل یخچال بذارید تا مزه دار بشه. کمی روغن داخل تابه بریزید و پیازها رو اضافه کنید. وقتی کمی تفت خورد، فلفل دلمه، چیلی و 5 حبه سیر خرد شده رو هم داخلش بریزید. کمی هم نمک بریزید و همه مواد رو با هم دیگه تفت بدید. حالا قارچ ها رو بهش اضافه کنید و به تفت دادن ادامه بدید. در آخر مرغ‌های مزه‌دار شده رو اضافه کنید و خیلی کم تفت بدید چون مرغ‌هامون نباید خشک بشن. سه قاشق غذاخوری رب بزنید و با هم ترکیب کنید. در تابه رو بذارید و نیم ساعت زمان بدید تا مواد به خورد هم بره و کاملا پخته بشه. داخل ساندویچ ها گوجه، خیارشور و کاهو بذارید و از مواد مرغ بندری داخلش بریزید. بفرمایید ساندویچ مرغ بندریمون آماده است. حتما درستش کنید که فوق‌العاده میشه. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.